با سلام خدمت دوستان. امروز اومدم چند ضرب المثل به زبان ترکی برای شما بازگو کنم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید و با لایک و مشترک شدن به کانال ما زبان ترکی رو تو 2 ماه یاد بگیر. آچه سو شیرین olmaz. میگه آب تلخ هیچ وقت شیرین نمیشه. منظورش آدمای یک دنده و آدمای درو و آدمای بد هیچ وقت خوب دیگه نمیشن. آدامı baştan tanıyorlar ağacı yaştan. میگه بزرگی منظورش اینه که بزرگی به سن سال نیست، بزرگی به عقله. عقل آدمو از سرش میشناسن، درخت و از سن و سالش. منظورش اینه. آتامینن آدان دیشمز، یعنی میگه اسب سوار هیچ وقت از اسب نمیفته. منظورش اینه که باید میخوای شناگر بشی باید بپری تو آب.